تا زمانی که خدا دست ما را نگیرد از مشکلات نجات پیدا نمی کنیم. خدایا ما یقین داریم، ما باور داریم، درون ما، قلب ما، زبان ما یقین داریم که بندگان عاجز و ناتوان و فقیریم. یا الله خدایا به بزرگیت، به عظمتت، به شکوه و جلال و جبروتت یا الله که خدایا میخوای قدرت نمایی بکنی برای بشر و برای بشر بفهمانی که بشر عاجزیم با تمام دانش خود، با تمام فکر خود در برابر خدایی که قوی هست. هر وقت که دیدی زیاد از حد داری قصه این دنیا و دیروزی که گذشت و فردایی که هنوز نیومده رو میخوری، یاد این دو بیت خیام بیفت که میگه ای دل غم این جهان فرسوده مخور، بیهوده نی غمان بیهوده مخور، چون بوده گذشت و نیست نابوده پدید، خوش باش غم بوده و نابوده مخور. خدا رو چی دیدی؟ دندون که داد نونم میده، اما وقتی هم خواست بده جوری میده که افلاطون هم نتونه جلوشو بگیره.